شما میبینید که امیرالمومنین رو پیروانش و غیر پیروانش ارادت بهش دارن، دوست دارن، به خاطر خصوصیاتی است که از در این بزرگوار وجود داشته که البته در این خصوصیات اونایی که چشمگیرتر هست، یکی در درجه اول عدالت اون بزرگواره، اون عدالت بی اغماز و گسترده و بدون هیچ ملاحظه که انسان واقعا از شنیدن موارد این عدالت حیرت میکنه، یا اون زهد و بی‌اعتنایی به دنیا برای شخص خود. چرا این بزرگوار دنیا را آباد می‌کرد، مردم رو به رشد و ترقی مادی و معنوی میرسوند، اما برای خودش این بزرگوار هیچی نمیخواست که اون چه نقل شده از ایشون واقعا حیرت آور هست. یا شجاعت اون بزرگوار، دل رحیم اون بزرگوار نسبت به ضعیفان، عزم راسخ اون بزرگوار نسبت به زورگویان و ستمگران و مستکبران، فداکاری او در راه حق، گفتار او دریای حکمت، رفتار او کوه استوار. در همه این خصوصیات هم این بزرگوار در اوج کمال است.